سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. به این با هم طرز تهیه این شنیسلای فوق‌العاده ترد و خوشمزه رو ببینیم. این شنیسل علاوه بر طعم فوق‌العاده‌اش یه روکش سوخاری ترد و خوشمزه داره که از خوردنش سیر نمیشی. برای درست کردن شنیسلم من میخوام از 2 تیکه سینه مرغ استفاده کنم که هر تکه رو به این شکل با یه برش افقی از وسط به 2 تکه نازک‌تر با ضخامت مساوی تقسیم میکنم که شنیسلمون خیلی ضخیم نباشه. ببینید به راحتی دستتون رو بذارین روش و تا انتها برشش بزنید. به خاطر اینکه یه قسمتایی از سینه مرغ ضخامت بیشتری داره و بهتره که مرغمون یه مقدار نازک‌تر شه، به این شکل هر برش رو میذارم بین 2 تا کیسه فریزر و با بیفتک کوب یا وردنه یا یه تابه سنگین یا گوشت‌کوب یکم میکوبم تا قسمتای ضخیم‌ترش هم یه مقدار نازک‌تر شن و همه قسمت‌ها به یه ضخامت برسن. ببینیم بهتر که یه مقدار بازشه بافتش. این کار باعث میشه که هم پختش سریعتر و بهتر شه و همین که شکل یک دستری داشته باشه. فقط حواستون باشه که خیلی هم محکم نزنین که بافتش از هم جدا نشه. خب ببینید الان همه قسمتاش به یه ضخامته. حالا بریم سراغ مزه‌دار کردنش که در نهایت یه مرغ خوش‌طعم و خوشمزه داشته باشیم. من به مرغم حدود 2 قاشق چایخوری سرصاف نمک اضافه میکنم که مقدارش سلیقه‌ایه. 1 قاشق چایخوری پرپودر پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پرپودر سیر، نصف یا 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری پودر پیاز و 1/3 قاشق چایخوری پودر زنجبیل. همه رو با هم مخلوط میکنم و به مرغم اضافه میکنم. یه قاشق غذاخوری پرم بهش سس مایونز اضافه میکنم و آب نصف یه لیمو ترش کوچیکم بهش اضافه میکنم. حواستون باشه که خیلی هم آب لیمو نریزین که مرغتون سفت نشه. خب حالا همه قسمت ها رو کاملا آغشته به ادویه میکنم. دوست عزیزم ترکیب این مواد برای مزه‌دار کردن شنیسل و سوخاری فوق‌العاده است و باعث میشه که مرغتون یه طعم و عطر خوشمزه داشته باشه که مزه‌ای مشابه سوخاریای فست فودیا رو داره و حتی خوشمزه تر هم هست. برای اینکه راحت تر بتونین همه قسمت ها رو آغشته به ادویه کنین، میتونین 1 قاشق آب سرد اضافه کنین تا یکم رقیق تر شه مواد مرینیتتون. خب شما میتونید همین الانم از این مرغ استفاده کنین، اما بهتره که بذارین 2 ساعت تو یخچال بمونه تا حسابی مزه‌دار شه و طعم مواد به خوردش بره و بعد آمادش کنین. پس من میذارم که 2-3 ساعت تو یخچال بمونه و بعد آمادش میکنم. خب بعد 2 ساعت برای روکش سوخاری شنیسلمون داخل یه ظرف گود 1 لیوان آرد میریزم. من بهش 1 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم که بی نمک نباشه و 1 قاشق چایخوری پاپریکا، 1 قاشق چایخوری پودر سیر، 1 قاشق چایخوری پودر پیاز و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه هم بهش اضافه میکنم. خوب ادویه رو با آردم مخلوط میکنم که کاملا یک دست شه. خب این از آرد مزه‌دار شده که فعلا میذارمش کنار. من میخوام برای درست کردن لایه روی شنیسلم از پودر سوخاری پانکو استفاده کنم که اینم میریزمش داخل یه ظرف گود. به نظر من شنیسل با این پودر سوخاری فوق‌العاده خوشمزه میشه. ببینید این پودر سوخاری من دونه درشته. شما میتونین از پودر سوخاری ریزتر یا خونگی هم استفاده کنین. خب فعلا اینم میذارم کنار و داخل آخرین ظرفم 2 تا تخم مرغ رو میشکنم که باعث چسبندگی مواد سوخاریم به مرغ میشه. به تخم مرغم یکم نمک اضافه میکنم که طعم بگیره و با ادویه دلخواه مزه‌دارش میکنم. من به تخم مرغم 1/3 قاشق چایخوری پودر سیر، 1/3 قاشق چایخوری پودر پیاز و 1/3 قاشق چایخوری هم فلفل سیاه اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم که یک دست شه. خب الان مواد روکش شنیسلمون آماده است. مرغمون هم الان حسابی خوش عطر و بو و مزه‌دار شده.
برای درست کردن شنیسلمون اول مرغ آغشته به آرد میکنیم و بعد میزنیمش تو تخم مرغ و بعد با یک لایه از پودر سوخاری روشو میپوشونیم. به این نکته هم دقت کنید که برای درست کردن هر مدل سوخاری یکی از دستاتون تا آخر با مواد تر و خیس تماس داشته باشه و بذارین که یه دستتون خشک بمونه و برای کاور کردن مرغ با آرد و پودر سوخاری ازش استفاده کنید. چون اگه هر دو دستتون آغشته به مرغ و تخم مرغ و پودر سوخاری شه، مواد به دستتون میچسبه و نمیتونین که به راحتی این کار انجام بدین و اذیت میشین. پس من با دست چپم که دستکش داره مرغا برمیدارم و میذارمش داخل آرد و دست چپ میره کنار و با دست راستم که مخصوص مواد خشک و قرار تا آخر خشک بمونه مرغا با آرد کاور میکنم که آرد قشنگ بهش بچسبه و برگردونید تا همه قسمت رو کاملا با یک لایه از آرد پوشیده شه. حالا آرد اضافیشو میگیرم و میذارمش داخل تخم مرغ و با دست چپم داخل تخم مرغ میغلطونم و برمیگردونمش تا کاملا همه قسمتاش آغشته به تخم مرغ شه. توی مرحله تخم مرغ مثل چسب عمل میکنه و باعث میشه که آرد سوخاری بهش بچسبه. خب حالا برمیدارمش و میذارمش داخل پودر پانکو. اول یکم نگه دارین که تخم مرغ اضافیش بریزه و بعد سریع بذارینش داخل پودر سوخاری. حالا دوباره دست چپ میره کنار و با دست خشکم روش از پودر سوخاری میریزم و خوب فشارش میدم که حسابی بهش بچسب و روکش سوخاری ضخیم‌تری داشته باشم. یکی دو بار برمیگردونمش و روش از پودر سوخاری میریزم و خوب فشارش میدم که یه لایه ضخیم سوخاری روشو بپوشونه تا شنیسل خوشمزه تری داشته باشیم. خب ببینید اینم از روکش سوخاری شنیسلمون. میذارمش داخل ظرفم و بقیه شنیسلم هم آمادش میکنم. خب اینم از آخرین شنیسلمون. ببینید کاملا پولکی شد و یه لایه ضخیم روشو پوشونده و پودر سوخاری بهش چسبیده و نمیریزه. بریم سر گاز که بپزیمشون. برای پخت مایتا بر بزنین رو حرارت و روغن بریزین تا داغ شه. مقدار روغنم به خودتون بستگی داره و حتی میتونین روغن رو کمتر از اینم بریزین، چون پخت شنیسل نیازی به روغن زیاد و شناور شدن تو روغن نداره. حالا شعله رو بزنین رو حرارت ملایم و شنیسلا رو بزنینشون داخل مایتابه و اجازه بدین که با حرارت ملایم یه طرفشون سرخ شه. بقیه هم میتونیم بزنین تو یخچال که بعد اینو سرخشون کنیم و یا داخل یک مایتابه دیگه جدا سرخشون کنیم. فقط دقت کنین که حرارتتون نه زیاد باشه که سریع سرخ شه و مغز مرغ خوب نپزه و نه کم باشه که کلی روغن جذب شه و مرغتون خشک شه. کافیه که با حرارت ملایم و متوسط و در باز اجازه بدین که بپزه. خب الان یه سمتش سرخ شده. من برمیگردونم که سمت دیگه‌ش هم سرخ شه. نگران پخت مرغ هم نباشین، چون ضخامتش کمه با حرارت متوسط کاملا مغز پخت میشه. ببینید بعد پخت لایه سوخاری کاملا ترش شده و حسابی به مرغ چسبیده و به هیچ عنوان ازش جدا نمیشه. خب من هر دو طرف شنیسلمو سرخ کردم و الان کاملا مغز پخت شده. حالا از داخل مایتابه برمی‌دارم و میذارمش روی یک دستمال تا روغن اضافیش گرفته شه. داخل یه مایتابه دیگه هم سیب زمینی سرخ میکنم که ترکیبش با شنیسل فوق‌العاده میشه. بعد اینکه روغن اضافی هر دو طرفا گرفتین از رو دستمال بردارینش تا لایه سوخاریش نرم نشه و ترد بمونه. خب دوستای عزیزم، شنیسل مرغ خوشمزه‌مون آماده است. این شنیسل علاوه بر طعم فوق‌العاده‌اش یه لایه سوخاری ترد و خوشمزه داره که از خوردنش سیر نمیشین. من برششم میزنم که مغزشم ببینید. با اینکه کاملا مغز پخت شده اما نرم و خوشمزه و آبدار و اصلا خشک نشده. از تردی و خوشمزگی لایه سوخاریشم نگم براتون که چقدر خوشمزه است. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.